چقدر از بارایی که تو دنیا جابجا میشه رو فکر میکنید با کشتی جابجا میکنن؟ بیشتر از 50%، بیشتر از 80%. 95% جنسی که تو دنیا تولید میشه با کشتی‌های کانتینر بر جابجا میشه. 95%. Container shipping moves 95% of all manufactured goods around the world. In 2017, more than $4 trillion worth of products were sent over the oceans. این موبایلی که جلوی منه، اینو من احتمالاً اینطوری خریدم که رفتم توی یه سایتی سفارش دادم، چند روز بعد مثلا اومده پشت در خونه دیگه، یا رفتم مغازه خریدم. این تلفنی که یه تیکش احتمالاً ژاپن ساخته شده، تیکش کره جنوبی، یه تیکش تایوان، یه قطعش ویتنام، یه قطعش هند، یه سیستمش فیلیپین، یه چیزش آلمان، یه چیزش آمریکا، و همه این قطعا بین این نقطه‌های دور و نزدیک چطوری جابجا شدن؟ از راه دریا. فقط هم حالا قطعات موبایل و الکترونیکی نیست، دور و برتون واقعا هر چی نگاه کنید احتمالش خیلی زیاده که از آب گذشته باشه. از قهوه، میوه، خیلی از خوردنیات تا ابزار کار، وسایل خونه، زندگی، ماشین، همه چی پر از قطعاتی. اینا در زندگیشون بیشترشون مدت زیادی رو از وقتی که داشتن جابجا می‌شدن رو آب بودن. 90% جنسی که تو دنیا جابجا میشه میگن از راه دریاست. نه جاده، نه حمل و نقل هوایی، نه ریلی، هیچ کدوم در مقایسه با دریایی اصلا عدد قابل ارزی نیستن. و این یعنی چی؟ این یعنی این جهانی شدنی که میگن، این تجارت جهانی که این همه فرایند تو در تو داره بین آدما و شرکت‌های اطراف دنیا، این روی یک شبکه‌ایه که بخش بزرگیش حمل و نقل دریاییه. روی نقشه‌های شبیه این نقشه که مثلا میری مسیر کشتی‌ها رو میتونی ببینی، میبینی در هر لحظه چه خبره در دریاهای دنیا، مخصوصا توی یه سری از گذرگاه‌های آبی مهم و خیلی شلوغ. این یه بخشی از تغییری که دنیا تو همین چند دهه اخیر تجربه کرده. البته با کشتی بار بردن کار تازه‌ای نیست. قرن‌هاست آدم‌ها دارن با کشتی کالا جابجا میکنن، آدم جابجا میکنن. به نسبت هم ارزون بوده، به نسبت هم امن بوده. اصلا یه وقتایی عملاً تنها راه ممکن بوده. دنیای قبل از ماشین، دنیای قبل از راه، دنیای قبل از راه آهن، اینو تصورش بکنید. دنیایی که اینا توش نیست، راه آهن هم حتی توش نیست. بار بخوای از این ور ببری اون ور، خیلی وقتا به جز رودخونه و دریا اصلا راهی نداری، راهی نیست. برای همین با قایق و با از آب جنس بردن چیز جدید نیست. ولی در این چند دهه گذشته یک انقلابی شده اصلا در این صنعت، و انقلابی هم هست که شروعش خیلی کوچیکه و شروع کنندش هم نسبتاً ناشناسه. از مهمترین آدمایی که اسمشون رو هم احتمالاً نشنیدیم. نزدیک 70 سال پیش یک راننده کامیونی یک ابتکاری زد، یک ایده‌ای آورد که کلاً عوض کرد نه تنها دنیای حمل و نقل بار رو، بلکه اصلاً هم بار رو، هم حمل و نقل رو، و هم نهایتاً خود دنیا رو. یه طوری که نمیتونی داستان تجارت جهانی رو بگی اسم آقای مالکوم مکلین رو نگی. مالکوم مکلین، شنیده بودین اسمشو؟ احتمالاً نه، من نشنیده بودم اسمش رو. یه آمریکایی که نه بانکدار بود نه سیاستمدار بود که مثلا تو خبرات و سخنرانی‌ها اسمش بیاد، نه از این اقتصاددانای معروفی بود که نظریه‌های مفصلی میدن که مثلا دنیا اینطوری کار میکنه اونطوری کار میکنه. هیچ کدوم اینا نبود. اما آدمی بود که ایده‌هاش واقعا دنیا رو عوض کرد. یه طوری که 70 سال بعد از زندگیش ما اینجا نشستیم دربارش کنجکاویم، دربارش کتاب میخونیم، حرف میزنیم، ویدیو میبینیم، ویدیو میسازیم. The birth of the modern shipping container in 1956. چون همه ما امروز داریم در دنیای زندگی میکنیم که این آقا ساخت. در واقع یکی از آجرهای مهمش رو این آقا گذاشت، نه که دنیا رو همه رو ساخت. با یک ابداع، با یک اختراع یه چیز ساده ولی بسیار مهم به نام کانتینر. کاری کرد که هر کی بخواد درباره گلوبالیزیشن فکر بکنه، درباره جهانی شدن صحبت بکنه، چیزی بخونه، بنویسه، ببینه، یه جایی گذرش میفته به همون اولای کار، هم گذرش میفته به کانتینریزیشن. وقتی درباره جهانی شدن میخواد حرف بزنه یا فکر بکنه، آدم نمیتونه به این کانتینریزیشن بی توجه باشه، کانتینری شدن دنیا بی توجه باشه.
کی بود این آقا؟ این آقا یه باربری داشت. در دهه 1930 در آمریکا یه شرکتی درست کرده بود. یعنی اول اصلا خودش راننده ماشین سنگین بود، بعد چند تا راننده دیگر هم آورده بود و ماشین هم آورده بود و الان دیگه یه شرکتی داشت برای کارخونه ها و کارگاه ها و اینا بار جابجا می‌کرد. فکر بیزنسیش خوب بود، بلد بود که مثلا هزینه رو چطوری کم نگه داره، از رقبا بتونه بزنه جلو، کارش رشد داده بود و الان دیگه سر تا سر آمریکا بار می‌بردن. نمونه خیلی بارزی بود برای رویای آمریکایی، یه آدمی که از یه جای خیلی ساده شروع کرده، تلاش کرده، زحمت کشیده، شانس آورده، همه چینا و بعدم رشد کرده و رسیده. چیزی که داستان ایشون رو خاص کرد این بود که وقتی که رشد کرد باربریش در آمریکا اینا، تصمیم گرفت بره توی صنعت باربری دریایی، تصمیم گرفت بره اونجا یک اون امتحانی بکنه، شانسش اونجا هم یه امتحانی بکنه. از اول تو کار حمل و نقل بود، گفت حالا من فقط میخوام حمل و نقل جاده‌ای بودم، میخوام برم مثلا دریایی هم انجام بدم. ولی یه چیزی بود قبل از اینکه وارد بشه، گفت میخوام یه نوآوری توش باشه. گفتش که من از همون موقعی که خودم راننده کامیون بودم میرفتم برای بارگیری در اسکله، یه چیزی همیشه اذیتم میکرد، این علافی دم اسکله که باید وایسی کارگرها بار بزنن یا بار تو خالی کنن. این خیلی رو اعصابش بود. میگفت کامیون میره بندر، میره مثلا دم اسکله میخوان بارشو خالی کنن، این هر باری تو یه جور بسته بندی، یه باری اصلا بالک فله آوردن مثلا در بارانداز، اینو میخوان بالک بار بزنن. یه چیزای دیگه رو باید بزنن تو بشکه قل بدن ببرن بالا، یه چیزایی رو باید تو گونی سرشو بگیرن ببرن بالا، یه سری چیزایی توی یه پالتایی باید ببرن بالا، تو جعبس باید ببرن بالا، هر باری یه طوری و بعدش هم دستی، هم قسمت اصلی و عمده کارم با نیروی فیزیکی یه سری کارگره. بعد بارا رو از تو ماشین این مثلا بذارن پایین، هل بدن یا قل بدن یا بکشن، بزنن رو چرخ، رو دوش، ببرن در کشتی، اونجا مثلا دوباره بار بزنن ببرن بالا. رو عرشه کشتی کلی کارگر هست، اینا باید بیان بارا رو جابجا کنن، بشکه‌ها رو اینطوری بگیرن، گونی‌ها رو اونطوری بگیرن، جعبه‌ها رو اینطوری بگیرن، بسته‌های بزرگ اینور بذارن، کوچیک‌ها رو اینور جا بدن. یک لشکر عظیمی از کارگر تو باراندازا کار میکردن، کار سخت، کار بدنی سنگین، و یک کشتی ممکن بود چند روز بارگیریش یا تخلیهش طول بکشه و وقتی چند روز طول بکشه یعنی هزینهش خیلی زیاد میشه، اینقدری که اصلا یه بخش اصلی از هزینه حمل و نقل بین المللی کالا برمیگشت به همین توقف طولانی کشتی همینطوری بیکار مونده در اسکله. برای همین تجارت از یه حدی بیشتر نمیتونست رشد کنه، یعنی بیزنس نمیتونست، اقتصاد نمیتونست از یه حدی بزرگتر بشه، تولید هم نمیتونست از یه حدی بیشتر رشد بکنه، چون کسی نمیتونست جابجاش بکنه. چرا نمیتونستن جابجا کنن دیگه؟ چون تو بندر جا نبود کارگر کار کنه، ظرفیت بندرها تکمیل بود، نمیتونستن بار دیگه بیشتر از این بگیرن، نمیتونستن ببرن از اسکله ها. کشتی‌های طوری شده بود که بیشتر از این که تو مسیر باشن توی اسکله بودن. بر همینم اگه تو یه ماه مثلا میتونست 4 بار بره و بیاد، 4 راه بره، 4 تا کرایه بگیره، الان تو همون یه ماه یه دونه میتونست بره، یه دونه پس کرایه میتونست بگیره، یه کرایه میگرفت ولی باید به اندازه همون موقعی که 4 تا کرایه میگیره حقوق میداد به کارگرا. در نتیجه کرایه بار میرفت بالا. حالا روی 1 کیلو بار باید کرایه بیشتری میگرفت از مشتریاش و وقتی کرایه بار زیاد بشه قیمت میاد بالا، قیمت تمام شده میره بالا و این از همه نظر مشکل بود، برای همه مشکل ساز بود و این مشکلی بود که ایده آقای مکلین میخواست حل بکنه و حل کرد. این دردی بود، درد بزرگی بود که آمد دوا کرد، که با این ایده که بارا رو به جای اینکه تو بسته های مختلف بذارن، بعد هر باری رو دونه دونه، پالت گونی گونی، بشکه بذارن از کامیون پایین، بعد دوباره ببرن دم کشتی، دوباره ببرن از کامیون بالا، یه جعبه توریایی باشه پشت هر کامیونی، بعد همون جعبه رو از پشت کامیون همونطوری وردارین بذاری تو کشتی دیگه، دونه دونه بار جابجا نکنی، جعبه رو جابجا کنی، همه بارا تو جعبه باشه، همه این بارا تو همین جعبه باشه، همینطوری که با قطار اصلا میاد، همینطوری رو قطار بتونه برداره بذاره تو کشتی، همینطوری بتونه اونورم از تو کشتی بذاره توی کامیون دوباره بفرسته بره. یه استاندارد کردن اینطوری.
این استاندارد کردن توی صنایع دیگه هم اومده بود، تو همین صنعت هم یه ایده های شبیهش قبلا اومده بود، امتحان شده بود ولی هیچ وقت پا نگرفته بود. هم خود صنعت حمل و نقل دریایی یه خورده محافظه‌کار بود، مقاومت کرده بود در مقابل تغییر. همین که ایده ها به اندازه کافی جذاب نبودن یا هرچی، تلاشان نصف نیمه مونده بود. ایشون ولی آمد یه چیزی درست کرد که ما امروز بهش میگیم کانتینر یا شیپینگ کانتینر. یک جعبه ساده که امروز دیگه فقط در یک اندازه هم هست. یعنی چیزی رو ساخت که همون مشکلی رو حل میکرد که خودش تجربه کرده بود. میخواست کار بار زدن رو که خیلی طول میکشید و خیلی گرون در میومد کاری کنه که کوتاه بشه و در نتیجه ارزون بشه، که به جای اینکه 200,000 تا آیتم از قطار یا کامیون بخوان دونه دونه بذارن پایین بذارن بالا، چند ده تاشو بذارن بالا، همه اینا توش جا شده باشه. برای اینکه نشون بده که این ایدهش کار میکنه، رفت خودش 2 تا تانکر قدیمی زمان جنگ جهانی دومی خرید. حالا جنگ جهانی دوم موقع خیلی قدیمی نبود دیگه، منظور تانکر کار کرده و یه خورده داد که اینا رو دستکاریش کردن که بشه رو عرشش کانتینر هم چید، که حالا مثلا تانکر هم هست. اگر تونست کانتینر بزنه ایده جدیده گرفت، اگه نه بالاخره تانکر میتونه نفت هم جابجا کنه، ضرر نکنه. ایده رو اجرا کرد. برای اولین بار در تاریخ 58 تا کانتینر بار زدن، از نیوجرسی رفتن هیوستن تگزاس. بارگیری هم عالی پیش رفت. زیر 7 دقیقه هر کانتینر رو بار میزدن. کل بارگیری 8 ساعت شد. یه طوری بهتر کرده بودن که هزینه حمل 1 تن بار از $6 شده بود 16 سنت و در نتیجه همین سفر با 58 تا کانتینر شد شروع یک انقلاب عظیمی که چهره دنیا رو عوض کرد. یه بینگ بنگی بود در صنعت حمل و نقل. در سال 1956 صنعت حمل و نقل بار از نو تعریف شد. اونم تو صنعت لختی مثل دریایی که کلن گرونه، کلن طول میکشه مثلا منابع مالی جمع بشه که کشتی بسازی شما یا بخری شما. این آقا رفت 6 تا کشتی باری خرید و داد که اینا رو تغییرش بدن، یه طوری تغییر بدن که حالا فقط رو عرشه هم لازم نباشه جا بزنن، تو بدنه هم بتونن کانتینر جا بزنن. حالا هی ابداعات دیگه میاد کمک میکنه این بهترم بشه دیگه. یک گاید ریل درست میکنن که مثلا کانتینر رو جای مشخص داشته باشن رو کشتی، باز افیشنت تر بشه و مؤثرتر از فضا و زمان استفاده کنن. گوشه های کانتینرها رو یه طوری میان دیزاین میکنن که قفل بشن توی هم دیگه. حالا کم کم کشتیاش 200 تا 226 تا کانتینر بار میزنن میبرن. و بعد چند تا قصه جالب موفقیت داره، چند تا داستان داره که اینا نقطه های مهمی هستند. 2 تاش مال اینه که با ارتش کار کرد، با ارتش آمریکا کار کرد. خیلی از کسب و کارها یا فناوری‌ها رو وقتی که یک کارفرمای اینطوری براشون پیدا میشه عوض میشن یا خیلی فراگیر میشن. ارتش آمریکا اولش در آلمان بود، یه پروژه باربریای اونجا داشت که همش مناقصه باید میداد، شرکت‌های خصوصی بیان کار بگیرن این حرفا، و رقابت قیمتی داشت. این انقدر قیمتاش خوب بود که بعد از یه مدتی خب همه بارها به این رسید. اونجا خیلی برای هم ایده خوب بود، هم برای خودش خیلی خوب بود. بعد همینجا رسید به مشکل دومی که خب بار همش برای ارتش میبرد آلمان، منتها خالی باید برمیگشت. میخواست ببینه این خالی برگشتن رو چطوری میتونه حلش کنه، چطوری بار بزنه که سود خالص داشته باشه، چون دیگه حالا هزینه رفتنش و برگشتن رو که قبلا گرفته بود و نتونسته بود به اندازه کافی مشتریای دیگر رو راضی بکنه به اینکه با کانتینر بار بفرستن، که رهو مسیرش خورد به یک کسان دیگری که اونا هم خیلی وقت بود با یه مشکلی دست و پنجه در میکردن که راه حلش دست این بود. اسکاتلندیا ویسکی صادر میکردن، پرتی کارشون خیلی زیاد بود، کلیش تا برسه به مقصد باطل میشد. کارگرها میزدن موقعی که مثلا بار میزدن و جابجایی میکردن و تخلیه میکردن، هر جا دستشون میرسید یه لبی کارگرها تر میکردن، سرکارگرها اصلا غیر رسمی سهمیه داشتن، خلاصه کلیش میرفت تا برسه به مقصد. کالایی مثلا که خواهان زیادی داره بعد اصلا آماده میبودی که یه مقدارش هاپولی میشه وسطش تا برسه. 60% میگن پرتی داشتن در حمل. اینا که ایده کانتینر رو شنیدن خیلی حال کردن، گفتن که
اصلا ارزونیش به کنار، حالا ارزون نیست اونقدی بر ما مهم نیست، این جلوی پرتی ما رو بگیره ما کلی جلوییم، 60% پرتی دیگه. این یکی از داستانهای مهمیه که نشون میده که چطوری یه مشکلی یه جایی در یه صنعتی وجود داشته که از یه جای دیگه آمد و حلش کرد و از نقاط مهم داستان توسعه این کانتینر. یه بار دیگه باز دوباره برای کار نظامی وارد شد زمانی که آمریکا حمله کرده بود به ویتنام، با ویتنام در جنگ بود. ارتش آمریکا نیاز داشت به باز دوباره پیمانکارهایی که بیان بار تجهیزات، مهمات اینا ببرن. در مورد ویتنام یک ویدیو مفصل تری ما تقریبا داریم توضیح میدیم. یه مسئله شون این بود که بندرهای ویتنام سنتی بودن، قدیمی بودن، زیرساخت کافی نبود دیگه اونجا، اسکله هایی نبود داشتن که انقدی عمق داشته باشن این کشتی های بزرگی که آمریکایی‌ها میبرن اونجا بتونن برن پهلو بگیرن. برای همین کشتی‌ها باید میرفتن دور از ساحل وای میستادن، اونجا یک کشتی‌های کوچکتر میومدن با کارگر از اونجا با کارگر بار میزدن رو کشتی کوچیکا، دوباره این طرف میرسیدن، باز دوباره دونه دونه با کارگر با اون حجم باری که ارتش آمریکا میخواست ببره. خلاصه این خیلی گرفتاری بود و این باز دوباره یه جایی بود که خیلی مشهود بود که این سیستمی که این داره چقدر میتونه هزینه رو بیاره پایین، چقدر میتونه سیستم رو افیشنت ترش بکنه. نتیجه کارش هم دیدن که حجم باری که میتونه ببره 10 برابر بقیه است در واقع در همون زمان ثابت. شروع کردن بیشتر و بیشتر بهش کار دادن. بعد باز دوباره اینجا تو مسیر برگشت به خاطر تغییرات دنیایی یه باری بهش میخورد که خیلی مناسبش بود، چون دورانی هست که اون موقعی که محصولات الکترونیکی، کالاهای ظریف آسیب پذیری که سالم رسیدنشون خیلی مهمه، میخواد از شرق آسیا بیاد به آمریکا، از ژاپن مثلا خیلی میخواد بیاد به آمریکا. این باز دوباره یه جایی که کانتینر خیلی به دردش میخوره، مثل همون ویسکی. تو این مسیر استاندارد سازی هم کردن، چون اولش حالا هر شرکتی داشت یه سایزی واسه خودش میزد یا اصلا یه شرکتی سایزهای مختلف میزد، خیلی متفاوت بود. مقاومت هم یه خورده داشتن در برابرش، نمیخواستن استاندارد بکنن چون هر کی میخواست مناسب بار خودش بزنه، یکی مناسب لیفت تراک میزد، یکی مناسب جر ثقیل میزد، یکی واسه بار کوچیک مناسب تر میزد، یکی واسه بار بزرگ مناسب تر میزد. ولی خلاصه آمریکایی‌ها آمدن و یک استانداردی خودشون گذاشتن. بعد استاندارد کردن کانتینر فقط هم اثرش رو خود دنیای کانتینر نبود دیگه، رو تجهیزات کشتی‌ها و اسکله‌ها و قطارا و کامیونا و خیلی چیزای دیگه هم اثر میذاد. خیلی ها درگیرش بودن. همون کانتینری که میخوام بچینن تو کشتی، همینو بعدا میخوام ببرنش پشت اسب تریلی، همون تو بزرگراه هم باید گیر نکنه زیر پل. واسه همین اصلا یه باری آمدن ارتفاع مجاز کانتینر رو از 8.5 فوت کردن 8 فوت که از ارتفاع مجاز باری که از زیر پل داره تو بعضی از بزرگراه‌های ایالت‌های شرقی آمریکا رد میشه بیشتر نشه. استاندارد کانتینر در آمریکا تدوین شد، بعد کم کم به جاهای دیگه دنیا هم رفت. بعد تغییرش از اینم دامنه‌دارتر بود، به خاطر اینکه کانتینرها اگه بخوان جا بیفتن، یعنی اسکله ها باید بتونن کانتینر بارگیری بکنن. یه سرمایه‌گذاری بزرگی لازمه که زیرساخت اینا مناسب بشه برای کانتینر. بعد اسکله های باربری واقعا مجموعه های غولی هستند، صحبت پول خیلی زیادیه وقتی تغییر اساسی میخوان بکنن. ولی کم کم همه اینا هم تغییر کردن. این روشی که مکلین آورده بود که بارا رو مثل تیکه های لگو میچید از رو کشتی رو قطار، از رو قطار رو کامیون، نرم همچین میومد و میرفت، واقعا انقدی روون بود که نمیشد در برابرش مقاومت کرد. تغییرات بعدی هر چقدر بزرگ بود اتفاق میافتاد. شرکت‌های بیشتری داشتن میرفتن با کانتینر بار بیارن، کانتینر حجم بار بیشتری میتونست بیاره، کم کم کل حجم باری که داشت میومد زیاد شد، انقدر زیاد شد که دیگه اسکله‌های آمریکا نمیتونستن هندلش بکنن. یعنی دیگه وابستگی بندرها و کشتی‌ها به حمله به کانتینر از نقطه بی بازگشت رد شده بود دیگه و اسکله ها هم دیگه الان فقط مسئلهشون برای اینکه مثلا این کار بکنن نکنن هزینه مالی و هزینه ساخت و ساز و اینا نبود. یه مشکلی، حالا بجز مشکل فنی، شاید حتی مشکل بزرگتر از مشکل فنی مسئله اجتماعیش بود، با ذینفعان مختلف، استیک هولدرهای مختلفی که وجود داشتن، با آدما، با کارگرها درگیر می شدن.
لشکر عظیمی از کارگرا بودن که تو باراندازا کار میکردن. اینا اتحادیه‌های کارگری داشتن و درسته که کانتینر اومده بود کار اینها ایمن‌تر میشد، ولی خیلیاشون کارشون رو میترسیدن که از دست بدن. یه جاهای این اتحادیه‌ها خیلی سفت مخالف بودن که تجهیزات جدیدی نصب بشه. میگفتن ماشینا میان ما از کار بیکار میشیم. در نتیجه حتی اگر سرمایه‌اش رو داشتن همه نمیتونستن همون وقتی که میخوان خودشون رو ببرن به روز بکنن. اون اسکله هایی که تونستن سریعتر خودشون رو با سیستم جدید تطبیق بدن سریعتر رشد کردن و اونایی که عقب موندن دیگه هیچ وقت به رونق سابقشون نرسیدن، چون دیگه مسیرها و برنامه‌ها دور اون بندرهای موفق‌تر شکل گرفته بود. مثلا سان فرانسیسکو تقریبا همه ترافیکش رو از دست داد چون اتحادیه کارگرانی که اونجا داشتن مانع شدن که سیستم باربری جدید را بیفته. اوکلند آمد جاش رو گرفت. در نیویورک، بروکلین و منهتن نتونستن اون تغییر رو سریع انجام بدن. نیوجرسی آمد جاشون رو گرفت. رئیس اتحادیه کارگری در نیویورک گفتش که این کانتینرها میان 30% از نیروهای کار رو بیکار میکنن. پیشبینیش درست بود که بیکاری میاد، ولی تخمینش خطا داشت. خیلی دست پایین گرفته بود. بین 1963 تا 1976 مقدار نفر ساعت کار در بندرهای نیویورک 1/4 شد، در حالی که حجم بار خیلی زیاد شده بود. در بریتانیا هم اتفاقی که افتاد جالب بود. مثال بریتانیا خود متفاوت جالبتر هم هست. اتحادیه‌های کارگری تو بندرها اونجا هم خیلی شدید مخالف بودن که روش کار عوض بشه و اینا. رفت این مکلین سراغ بندری به نام بندر فلکسیتو. این بندر اون موقع اصلا خراب شد، اسکله‌هاش چند سال پیش طوفان زده بود، خراب شده بود. کارگرای اسکله کاری نداشتن که اتحادیه‌شون بخواد بیاد بگه این کارو از دست میره. اصلا اگه رونق دوباره می‌خواست بگیره، یه گزینه‌ای که جلوشون بود این بود که بیان این سیستم جدید رو بگیرن و تجهیزاتی رو که واسه کانتینر لازمه نصب بکنن. و این بندر امروز یک بندر بزرگی در بریتانیا که حجم بزرگی از بار رو هندل میکنه. از اینجا و طی دهه بعدش دیگه که شرکت‌های کشتیرانی رقابت میکنن با هم دیگه، کشتی‌های باربری هی بزرگ و بزرگتر میشن، حجم باری که جابجا میکنن و کلا حجم تجارت دریایی هی بیشتر و بیشتر میشه، هزینه‌های حمل و نقل دریایی هی کمتر میشه و کلا اصلا این سیستم یک گلوگاه مهمی ازش ورداشته شده که ظرفیتش رو محدود نگه می‌داشت. یک باتلنک حذف شده، در نتیجه یک گلوگاهی، یک محدودیتی از تجارت بین الملل ورداشته شده. اگر کانتینر یا یه چیزی شبیه کانتینر نبود، تجارت بین المللی از یه حدی بزرگتر نمیتونست باز بشه و این ایده این گلوگاه رو باز کرد. بر همین بعضی اینطوری میگن این مفهوم جهانی شدن به این معنی که این جنس اون جای دنیا که ارزون تر میتونه درست بشه، بعد از اونجا بره بقیه جاهای دنیا خریده بشه و مصرف بشه. این اصلا ایده‌ایه که فقط با همین کانتینرها میتونست عملی بشه. انقدر هزینه حمل و نقل کم شد که اصلا دیده نمیشه دیگه در قیمت خیلی از در قیمت واحد خیلی از چیزا. یه آیپدی که از شانگهای میاد مثلا هامبورگ، فکر می‌کنین هزینه حملش چقدره؟ یک آیپد $1000 از شانگهای میاد هامبورگ، 5 سنت هزینه حملش. چرا؟ چون توی یه کانتینر 20 فوتی 10,000 تا آیپد میچینن. واسه همینم واسه خیلی از کالاها هزینه حمل و نقل عملاً قابل چشم پوشی میشه. بر همینم یه چیزایی در چین ساخته میشه، تایوان، ویتنام، اندونزی، هند یا هر جای دیگه دنیا، و شما هر جای دیگه دنیا میتونید پیداش بکنید. چون جارو اگه $5 ساختنش در میاد، حملش از اون ور تا این ور دنیا ممکنه چند سنت بیشتر به قیمتش اضافه نکنه. و فقط هم کالایی که ما مصرف میکنیم نیست، یه سیستمایی اصلا با این میتونن کار بکنن، مثل سیستم just in time delivery. خیلی جالبه بر بعضیامون که باهاش آشنا نیستیم. Making sure that parts arrive just in time the moment they were required. این یعنی چی؟ یعنی شمایی که مثلا یه کارگاهی داری که اسمبل میکنی، سرهم میکنی قطعه ها رو، لازم نیست کلی هزینه انبارداری بکنی، چون قطعه ها بخواد از جاهای دیگه بیان برای شما دیگه، ولی قطعه با این سیستم میتونه اون لحظه‌ای که لازمش داری just on time بهت برسه. نه دیرتر برسه که کار تولیدت به مشکل بخوره، نه زودتر برسه که باید هزینه انبار بدی. در 2 دهه آخر قرن 20 هزینه انبارداری در آمریکا $1 تریلیون کم شد.
یعنی سرمایه‌ای که صرف انبار میشد حالا آزاد شده بود، باهاش میشد کارهای دیگه کرد. یه نکته جالبش اینه که اون ابداع اولیه چون کار کرد، چون یه ایده‌ای بود، ایده عملیه انجام دادن این کار، چون درست کار کرد، بعد راه باز شد که همه ابداعات بعدی هم بتونن بیان و مؤثر باشن. حالا چه از ابداعای مهندسی که توش بود، چه بعداً تو فرآیندهایی که اومد، چه بعداً توی مسائل حقوقیش و مسائل مالیش و مسائل سیاسیش و بعد اصلا این ساختاری که توش یه همچین سیستمایی میتونه کار بکنه. این بندر اسکله های عجیبی که امروز هست تو چینی، اسکله های هست همش اتوماتیکه، تمام جرثقیلا همه خودکارن، همه کل اسکله تقریبا به صورت خودکار کار میکنه. کانتینر شیپ های امروز روی دریا هستن تا 24,000 تا کانتینر روشه. 24,000 تا کانتینر اینطوری که من حساب کردم اگه بذاری رو قطار، سر قطار میدون آزادی باشه تهش قمه. تازه قط صاف اگه بره، قطاری که سرش میدون آزادیه تهش قمه، روش همش کانتینره، همه این کانتینر رو میذاره روی یک کشتی میبره. و تازه به نظرم نمیرسه که محدودیتی که الان رو اندازه کشتی هست خیلی از کشتی سازا بیاد، اینا میتونن کشتی‌های بزرگتر بسازن. الان محدودیت انگار بیشتر از اسکله ها میاد و از کانال ها و از این آبراهایی که این کشتی‌ها باید توشون رد شن. این کشتی پارسال پیارسال گیر کرده بود تو کانال سوئز، یادتونه دیگه. واسه همین هم کانال‌ها دارن سعی میکنن پهن‌ترشون بکنن. یک کشتی با این عظمت میاد 20 تا 30 تا مثلا خدمه هم بیشتر نداره، انقدرم سریع بارگیری میکنن 24 ساعته، نه نهایتا 48 ساعته. خیلی از اسکله ها نوشتن که کار تمومه، کار اینا تمومه و میتونن برگردن. اینطوری قیمت خیلی از کالاها یا در واقع هزینه حمل در قیمت خیلی از کالاها خیلی خیلی آمده پایین و یه چیزایی که عمرن نمیتونست به جاهای دیگه برسه داره میرسه. حالا اصلا قصه هزینه به کنار، انواع میوه، گلای تازه، کلی حالا قطعه ها و کالا و همه چی. و در نتیجه یک جاهایی که کارخونه تولیدی نمیتونست باشه درست شد و کلی آدم بهشون کمک شد که از فقر بیان بیرون. و البته چقدر نقش داشت همین فراوانی کالا در عادت کردن ما به بی حساب خریدن و به بی حساب مصرف کردن که اونم نهایتاً دودش به چشم خودمون و آیندگانمون و اقلیم و محیط زندگیمون رفته و میره. یک شهرهایی وقتی که این کانتینر شیپ ها رشد کردن، کانتینر شیپینگ رشد کرد، در واقع شهرهایی مثل روتردام، مثل سنگاپور، مثل شانگهای خیلی رونق گرفتن. اگه مقایسه کنیم مثلا با هامبورگ که داستانش رو قبلا تعریف کردیم، هامبورگ نتونست اونطوری پا به پای تغییر نیازها اسکله رو بزرگ کنه توی این دوره دیگه وسط شهر، چون اسکله هامبورگ وسط شهر هم هست، ولی شانگهای و سنگاپور کردن. یا یه شهر بندری دیگری که نتونست پا به پای نیازهای کشتی‌های کانتینری بزرگتر توسعه پیدا بکنه، ناپل، که شاید یه روزگاری مهمترین بندری کنار مدیترانه بود ولی الان اصلا اون رونق رو نداره. درباره ناپل هم ویدیوی جدا داریم تو کانال، درباره دریای مدیترانه هم داریم، اگه نیومده حالا به زودی میاد، اگه این ویدیو رو دارین خیلی زود میبینید. داستان لیورپول هم همینه، داستان نیویورک هم همینه، سان فرانسیسکو هم همینه که گفتیم و خب اینا البته بعدا رونقشون رو از جای دیگری گرفتن. سرنوشت خود بزرگوار چی شد؟ ایشون مدت زیادی در بیزنس موند و خرید و توسعه داد و ریسک کرد و تنها آدمی بود، فکر کنم تو ویکی‌پدیاش نوشته بود که 3 تا شرکتی که بنا کرد رفتن توی بورس نیویورک، 2 تاشون رفتن تو نزدک. سال 1982 رفت تو لیست 400 نفر ثروتمند آمریکا و منتها خلاصه یه جایی هم اشتباه کرد و سر 2 تا پیشبینی اشتباه قیمت نفت باخت سنگینی کرد و ورشکست شد، ولی زنده بود تا 2001. زنده بود، آدمی که انقلابی درست کرد در صنعت حمل و نقل دریایی. 70 سال پیش قبل از اینکه کانتینر اختراع بشه، بار زدن کشتی قایق کمابیش با همون روشی داشت انجام میشد که 3000 سال قبلش فینیقیه یا بار میزدن کشتیاشونو. پیشرفت معنیداری نکرده بود از این نظر تکنولوژی، پرخطر بود، ایمنیش پایین بود، کار کردن در اسکله از کار کردن در کارخونه و ساختمانسازی و اینا خیلی کار خطرناکتری بود. دهه 50 در نیویورک روزی چند تا حادثه داشتن در بارانداز، سانحه جدی داشتن و تازه اینجا احتمالاً از ایمن‌ترین جاها بودی که اصلا یه سیستمی داشتن که می‌نوشتن چه حادثه رو ثبت می‌کردن، آماری ازش هست. کاری بود خیلی وقتگیر، پرهزینه، تا پدر کانتینرها آمد و شد یکی از
کم تعداد کسانی که به قول فوربس دنیا رو واقعا عوض کردن. وقتی هم که 2001 مرد، روز تدفینش همه کشتی‌های باربری در همه دنیا به احترامش یه بوقی زدن. آدمی که دنیا رو کوچیک کرد و به خیلی از آدم‌ها در سرتاسر دنیا انتخاب‌های بیشتری داد و کیفیت زندگی خیلی‌ها رو واقعا بهتر کرد.